فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی خیلی خوش آمدید. این هشدار نوتا اصولا به چه معناست؟ آیا به معنی بسته شدن آسمان ایران در روزهای اعلامیه؟ بله، نوتام معمولا اعلامیه‌ای هستن که سازمان‌های هواپیمای کشوری برای اطلاع دادن به پروازهای عبوری از حریم هواییشون منتشر می‌کنند و در این مورد به نظر می‌رسه که هواپیمای کشور ایران می‌خواد به پروازهای عبوری این هشدار رو بده که در یک بازه زمانی مشخص بر فراز یک محدوده جغرافیایی مشخص که در اینجا حالا منطقه‌ای هست در حدود 78 کیلومتری غرب منطقه فوردو و جنوب غربی قم، یک قرار است که تیراندازی هوایی صورت بگیره از سطح زمین تا یک ارتفاع مشخص 12000 پایی و میخواد که هواپیماها در این در یک ساعت مشخصی در اون روزهای پنجم و ششم ششم و هفتم آگست در حقیقت فردا و پس فردا در اون ساعت‌ها در اون محدوده پرواز نکنند که موقعیت جغرافیایی رو محدود داده و به نظر میرسه که مربوط بشه به آزمایش های سیستم های پدافند هوایی در اون منطقه فوردو و عراق. در اون محدود جغرافیایی تأسیسات هسته‌ای متعددی هستند، کارخانه آب سنگین عراق میشه گفت در فاصله چند دوری از اونجاست، همونطور که عرض کردم تأسیسات فوردو، گروه پدافند هوایی فوردو حضرت معصومه در اونجا تأسیساتی داره، امکاناتی داره، گروه پدافند هوایی عراق همینطور، اونجا یه آموزشگاه درجه داری دارن، کل منطقه مرکزی پدافند هوایی که متمرکز است در اصفهان در پایگاه هشتم شکاری اصفهان هم یک مرکز آموزش پدافند هوایی داره که ممکنه در رابطه با فعالیت آموزشی یا آزمایش سیستم‌های مستقر پدافند هوایی باشه در انتظار فعالیت‌ها و اقداماتی که ممکنه بر فراز حریم هوایی ایران انجام بگیره. و آقای ندیمی چقدر ممکنه این هشدار نوتا مرتبط باشه و به عنوان نشانه تلقی بشه برای حمله احتمالی ایران به اسرائیل؟ احتمالش خیلی زیاده، به خاطر اینکه خب اگر اینا برنامه دارن که حمله موشکی انجام بدن به اسرائیل، خب طبیعتاً این حملات موشکی از پایگاه موشکی غرب ایران صورت میگیره، ولی انتظار دارن همونطوری که به نظر میرسه اسرائیل در واکنش به حمله 13 آوریل ایران یک سایت پدافند هوایی رو در پایگاه هشتم شکاری زد، ممکنه که اسرائیل واکنش نشون بده و واکنش اسرائیل به احتمال خیلی زیاد در مرکز ایران و احتمالاً علیه تأسیسات هسته‌ای ایران خواهد بود. همونطور که عرض کردم منطقه مرکزی پدافند هوایی و همون گروه پدافند هوایی فوردو، گروه پدافند هوایی خنداب، اینا مسئولیت حفاظت از تمام تأسیسات هسته‌ای اون منطقه رو، نطنز، عراق و اصفهان رو بر عهده دارن و بسیار احساس میکنن که مسئولیت سنگینی هست و باید امکاناتشون رو با توجه به شکستهایی که در پیشین داشتن تقویت بکنن. در اون منطقه به طور کلی یک حالت درمانند هستش تا رسیدن به منطقه فوردو و قم و فکر میکنم که اینا میخوان امکانات پدافندیشون رو در اونجا تقویت بکنن، آزمایش بکنن تا احیانا از اون مسیر دوچاره غافلگیری نشن. و آقای ندیمی به زمان بندی و تاریخ این هشدار رو هم بپردازیم. در گزارش اداره امنیت هوانوردی آمریکا دو تاریخ اعلام شده، یکی فردا حدود ساعت 11 صبح، دیگه روز پنجشنبه ساعت 4 صبح. چرا دو تا تاریخ معین شده برای این موضوع؟ مشخص نیست دقیقه دلیل اینکه دو تاریخ مشخص شده معلوم نیست، ممکنه که دو آزمایش در دو تاریخ متفاوت باشه، یا اینکه یکی از این تاریخ‌ها رو در نظر دارن یا یک بازه زمانی رو میخوان با وجود اینکه مشخص کردن از نظر زمانی، ولی ممکنه که بخوان اینا رو به نوعی به هم ارتباط بدن و یک نوعی آمادگی برای اون بازه مشخص بکنن و در این حال شاید اگر فعالیت پدافندی میخوان انجام بدن به خاطر اینکه احتمالاً سیستم‌های راداری روشن میشه، نمیخوان امکانات الکترونیکی و کسب اطلاعات دشمن رو خیلی آلرت بکنن برای یک اتفاق خاص که ممکن یکی از این دو تا باشه. بعد این نکته رو بگم که در این برای این روزهای اخیر چندین نوتام صادر شده که این فقط یکیش هست. یه نوتام هم برای
اختلالات جی پی اس در کل منطقه کنترل ترافیک هوایی تهران صادر شده و همینطور یک نوتام برای تغییرات فرکانس‌های رادیویی صادر شده که خلبان‌ها باید روی فرکانس‌های جدید ارتباط برقرار بکنن. یه نوتام هم برای تیراندازی هوایی بر فراز جزیره سیری در دهانه خلیج فارس برای همین روزها صادر شده بود که در مجموع نشون دهنده اینه که یه مقدار فعالیت‌های پدافند هوایی و همینطور احیانا پارازیت هایی که روی جی پی اس میدن در انتظار پاسخ دشمن برای حکومت اسلامی که ممکن از بمب‌های هدایت عملی جی پی اس و ماهواره استفاده بکنه، در مجموع میشه دید که آمادگی نظامی هم تهاجمی و هم دفاعی داره بالاتر رفت. بابک ساقی خبرنگار ما از تل آویو به ما پیوسته. بابک، با خبر فوری شروع بکنیم و انتخاب یحیی سنوار به جای اسماعیل هنیه. خبر بسیار مهمی هستش که یحیی سنوار را به طور کامل رهبر حماس چه در خارج چه در داخل میکنه. فرداد، تا کنون دو رهبری در حماس وجود داشته، رهبری داخل که یحیی سنوار و محمد زف اون را به دست داشتن که محمد زف را اسرائیل میگوید که در یک حمله کشته و تنها یحیی سنوار مونده، و رهبری خارج از نوار غزه بود در قطر بود که به اون رهبری شاخه سیاسی حماس میگفتند که رهبری اون را اسماعیل هنیه به عهده داشت که در کنار اون خالد مشعل هم بود. و جز این که روابط خارج و داخل زیاد خوب نبود، به ویژه در رابطه با گفتگوهای آتش بس، بین خود رهبران خارج هم یعنی خالد مشعل و اسماعیل هنیه هم وضعیت زیاد خوب نبود. خالد مشعل مخالف دخالت جمهوری اسلامی بود، در حالی که اسماعیل هانیه بسیار نزدیک به رهبران جمهوری اسلامی بود. پس از کشته شدن اسماعیل هانیه، جمهوری اسلامی تلاش کرد که به هر گونه خلیل علی یحیی را که بسیار به او نزدیک هستش و به سنوار هم نزدیک هست، رهبر سیاسی خارج از غزه بکنه، در حالی که خالد مشعل تمامی تلاش خودش را میکرد که جایگزین اسماعیل هنیه بشه. اما امروز پس از همه این اختلافات، مجلس شورای سازمان حماس رسما اعلام کرد که یحیی سنوار، فردی که به عنوان رئیس حماس و کسی که برنامه کشتار 7 اکتبر را به همراه محمد زف کشیده بود، از این به بعد هم رهبر سیاسی حماس در خارج و هم رهبر حماس در داخل غزه خواهد بود. با این تصمیم سنوار پس از ترور اسماعیل هنیه رسما به قدرتمندترین مرد سازمان تبدیل میشه. تصمیم مجلس شورا که تعداد اونها حدود 50 نفر هست، بیانگر اعتماد به سنوار و تضمین بازگشت قدرت به سازمان حماس در داخل نوار غزه هستش. همکنون و از این به بعد آنکه کاملا تصمیمات را در رابطه با گفتگوهای آتش بس، در رابطه با جنگ، در رابطه با آینده غزه خواهد گرفت، تنها یک شخص هست و اون یحیی سنوار است. برسیم به وضعیت امنیتی الان در اسرائیل. الان نزدیک یک هفته است که هر روز حرف اینه که آیا الان جمهوری اسلامی حمله خواهد کرد یا یک ساعت بعد یا فردا. وضعیت الان روی زمین چطوره بابک؟ فرداد، در داخل اسرائیل به ویژه در مرکز اسرائیل، جایی که من هستم در تل آویو، به ویژه احساس نمی‌کنی که اسرائیل به سوی یک جنگ بزرگ میره و یا قرار هستش که اتفاق خیلی بزرگی بیفته. مردم در کار و زندگی خودشون را ادامه میدن، رستوران‌ها و تفریحگاه‌ها پر از مردم هستش. اما یک سوال اینجا در میان مردم هست که واکنش جمهوری اسلامی ایران کی میرسد؟ این بدون شک افکار مردم اسرائیل را به خودش مغشوش کرده و در کنار اون حملات حزب الله لبنان هم همچنان ادامه داره. امروز یک بار در حین سخنان حسن نصرالله، جنگنده های اسرائیلی دیوار صوتی را بر فراز لبنان شکستند و در حالی که حسن نصرالله بار دیگر اسرائیل را تهدید به واکنش از طرف خودش، از طرف جمهوری اسلامی ایران کرد، یک پیام مستقیمی را ارتش اسرائیل برای حسن نصرالله ارسال کرد.
اما این موضوع رو بیشتر به بحث می‌ذاریم با محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن، و حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک، که با ما همراه شدن. آقایی، پوتین مشخصاً چه بازی رو داره پیش می‌بره در این مناقشه؟ چه نقشی داره؟ چرا باید در پیامی از علی خامنه‌ای بخواد که غیر نظامیان اسرائیلی در این جنگ کشته نشن؟ به این خاطر هستش که روسیه نیروی نیابتی جمهوری اسلامی نیست در منطقه، جمهوری اسلامی نیروی نیابتی روسیه در اون معادله بزرگ در صفحه شطرنج ژئوپلیتیک منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای هستش. و روس‌ها درسته اساساً دکترین جنگ‌های نیابتیشون گیبرین نایا واینا که در واقع یک جنگ‌های ترکیبی هست، و اتفاقاً جنگ در منطقه خاکستری با استفاده از نیابتی‌های جمهوری اسلامی بخشی از این جنگ هیبریدی و ترکیبی روسیه علیه محور آنگلوساکسونی که در رأس اون آمریکا هستش، این در واقع در دکترین نظامی روس‌ها وجود داره و روس‌ها ازش استفاده می‌کنن. ولی روس‌ها از نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی برای ایجاد آشوب، درگیری‌ها و تنش‌های نظامی کنترل شده در منطقه استفاده می‌کنند، تا جایی که نیروهای شبه نظامی جمهوری اسلامی درگیری‌ها را به صورت کنترل شده و مهار شده علیه آمریکا در پیش ببرند به نفع روسیه است. حملات حوثی‌ها در واقع علیه کشتی‌ها و نفتکش‌ها به نفع روسیه است. ایجاد ناامنی در آبراهای بین‌المللی به نفع روسیه است. حملات نیروهای شبه نظامی جمهوری اسلامی به موازی نیروی آمریکایی در عراق و سوریه به نفع روسیه هستش. ولی همه اینا کنترل شده باشه، نه اینکه در واقع یک جنگ فراگیر، یعنی یک جنگ تمام عیار بزرگی رو در واقع بخواد جمهوری اسلامی با این نیابتی‌هاش در واقع بخواد به هم بزنه. و مسئله این هستش که تا اونجایی که بتونن تجهیزات تدافعی رو ممکنه، دفاعی رو ممکنه روس‌ها بدن، از جمله سیستم‌های جمینگ الکترونیک و این سری مهماتی برای مقاصد دفاعی تدافعی، ولی به نظر من روس‌ها به خاطر حالا میشه در موردش بحث کرد، اون سابقه تاریخی که دارن و پیوندهایی که بین اسرائیل و روسیه هم هستش، سلاحی که بخوان بدن که بکشن غیر نظامی و جمهوری اسلامی و جنگ فراگیر و تمام عیار در منطقه وجود بیاد، به نظر من اصلا خواسته روس‌ها نیستش. یه واکنش کنترل شده و هماهنگ شده با در واقع روسیه و قدرت‌های اروپایی و آمریکا. آقای قائدی، در حالی که بحث زیاده بر سر تجهیزاتی که روسیه در اختیار جمهوری اسلامی قرار میده، از سوخ 35 این مسئله مطرح بوده، حالا بحث سامانه‌های دفاعی پیشرفته S-400 مطرحه که مقامات جمهوری اسلامی تو نیویورک تایمز این ادعا رو کردن که اصلا ارسالش هم آغاز شده، فکر میکنین بده چنین تجهیزاتی رو روسیه به تهران؟ درود به شما جناب آقای آقایی و مخاطبین برنامه. من فکر میکنم که من اولا با آقای آقایی موافق هستم، یعنی روسیه نفعش در اینه که تنش در خاورمیانه بالا باشه، به این دلیل که قیمت نفتی که به خصوص الان در سقوط هست حداقل یا ثابت بمونه یا به سمت بالا بره به اقتصاد نفتی روسیه کمک کنه، مضاف بر اینکه توجه و منابع آمریکایی رو یک مقدار از اوکراین به سمت اسرائیل ببره، به خصوص در مورد سیستم های مثل پاتریوت که بین اسرائیل و اوکراین رقابت وجود داره، این میتونه در واقع به نفع روسیه باشه. اما یک جنگ تمام عیار نه، چون در هر حال ایران هم داره یک سری از منابع نظامی برای روسیه رو تامین میکنه، از پهباد و موشک، و به نفع روسیه این نیست که توجه منابع ایران به سمت جنگ با اسرائیل بره و اینکه این تنش خارج از کنترل بشه. در خصوص سیستم های دفاعی، من فکر میکنم اولا که نیویورک تایمز یک منبع معتبری نیست، چون منابعی که استفاده میکنه مقامات جمهوری اسلامی هستند. قبلا هم در گزارشاتی که ظرف یکی دو هفته گذشته در مورد مثلا نحوه ترور آقای اسماعیل هنیه داشته، گزارشات متناقضی داشته. اما در خصوص سیستم های در واقع دفاعی، قبلا روسیه خیلی تعلل داشته در ارائه اینها. من فکر میکنم آقای پزشکیان هم روسیه رو شریک استراتژیک ایران نامیده. این بهترین آزمون هست برای اینکه ما واقعا ببینیم در این زمانی که ایران به سوخ 35 ها نیاز داره، آیا روسیه اینا رو در اختیار ایران قرار میده؟ پاسخ من اینه که من فکر نمی کنم که روسیه این کار رو انجام بده، و فکر میکنم که ایران هم به شدت در وضعیتی که برای در واقع یک تعقیب و گریز در آسمان نیاز به این سوخ 35 داشته باشه، دست پایین رو نسبت به اسرائیل در اختیار خواهد داشت. آقای، در حالی که ممکنه به هر حال یک جنگ احتمالی بین جمهوری اسلامی و اسرائیل اتفاق بیفته، در این شرایط فکر میکنین چقدر روسیه پشت جمهوری اسلامی در بیاد؟ ببینید، اگر جنگ محدود باشه، حتی در حد دو سه روز یا یک هفته، به طوری که در واقع پاسخ جمهوری اسلامی موجب تلفات غیر نظامیان نشه، یعنی واقعا آسیب جدی نزنه، به نظر من اتفاق خاصی نمیفته تو منطقه. ولی اگر جمهوری اسلامی حتی به توصیه های روسیه، یعنی به هشدارهای آمریکا هم گوش نده و بخواد بازی خیلی خطرناک انجام بده و واکنش متناسب نشون بده، خب این در واقع
بر اساس خواسته روسیه نیستش و روسیه رو بر نخواهد تابید. یعنی اینجوری نیستش که فکر کنیم برخلاف اون گمانه‌زنی‌هایی که جمهوری اسلامی داره بخواد روسیه فرض کنیم در یک سناریوی نیروی نظامی بیاره و برای جمهوری اسلامی بجنگه. ببینید اگر جنگ تمام عیار بشه اسرائیل به حزب الله در سوریه هم حمله خواهد کرد. روسا نمیخوان سوریه تبدیل به جولانگاه نبرد تمام عیار اسرائیل و جمهوری اسلامی بدل بشه. روسا وقتی که الان دست بالا رو دارن در جنگ اوکراین برای چی بیان یک جبهه جنگ سالس در منطقه به وجود بیاد که یک تعهدات نظامی و امنیتی حتی ناخواسته برای روسا داشته باشه. و مسئله دیگه اینکه روسا اساسا روابط خوبی به لحاظ تاریخی با اسرائیل دارن، نمیخوان روابطشون دچار خدشه یا یعنی آسیب جبران ناپذیر بشه. و روسیه وقتی که الان نیاز داره تا حدی به همین کمک‌های موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی، نمیخواد یک وضعیتی براش به وجود بیاد که در واقع اون کمک رو یعنی اون نیروهای جمهوری اسلامی رو از دست بده. و اساسا اگر روسیه بخواد یک سری سلاح‌هایی رو به جمهوری اسلامی بده، آزار خاطر شدن عربستان و امارات در پی خواهد داشت. من فکر می‌کنم روس‌ها در تحلیل نهایی به نظر من هشدارشون رو به جمهوری اسلامی دادن که واکنش خیلی خطرناکی نشون داده، همون واکنش هماهنگ شده و کنترل شده باشه. در آخر هم اینم بگم، اظهارات پزشکیان مبنی بر این که روسیه شریک راهبری جمهوری اسلامی هستش، این در واقع ناشی از ناآگاهی هستش. روسا خودشون میگن جمهوری اسلامی شریک راهبری ما نیستش، ولی جمهوری اسلامی با پزشکان هنوز اصرار داره که روسا شریک راهبری جمهوری اسلامی هستن، که این غلط است. آقای ابن قاعدی، برگردیم به حمله 25 فروردینی که جمهوری اسلامی انجام داد و با ائتلافی مواجه شد که از اسرائیل دفاع کردن و یک قدرتی مثل ایالات متحده که پشت اسرائیل بود. در جنگ احتمالی جز نیابتی‌هاش جمهوری اسلامی دولت و کشوری داره پشت سر خودش؟ فکر نمی کنم که هیچ دولت قدرتمندی در کنار ایران بخواد قرار بگیره. ایران نیابتی ها رو داره، اما فکر می کنم که ایران این امید رو داره که اگر یک تنش محدودی شکل بگیره یا یک جنگ محدودی شکل بگیره، چین برای میانجیگری پا در واقع میان بگذاره. من اگه اجازه بدید در مورد سوال قبلی شما یک نکته رو اضافه کنم، اونم اینه که ایران نمیتونه به روسیه اعتماد کنه. سالها آسمان سوریه در کنترل روسیه بوده. در همون سالها اسرائیل نیروهای ایرانی رو در سوریه مورد هدف قرار میداد، نیروهایی که همپیمان و مؤتلف روسها بودن. بنابراین ما این سابقه تاریخی رو داریم، امیدی هم نیست که در آینده روسها در کنار ایران قرار بگیرن اگر تنش با اسرائیل بالا بره. و من فکر می‌کنم اساساً سفر آقای شویگو به ایران هم به همین جهته، یعنی به شکل ضمنی یک در کنار ایران بودن یا یک حمایتی رو داره اعلام میکنه، اما به شکل صراحتاً داره میگه که میخوایم این تنش در سطح متناسب و قابل کنترل باشه. و این به نظر به عنوان کشداری به ایران هست که این تنش رو به شکل غیر قابل کنترلی پیش نبره. در همین رابطه گفتگو کردیم با فابیان هینز، پژوهشگر مسائل دفاعی و نظامی در مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک درباره همکاری جمهوری اسلامی و حزب الله برای حمله به اسرائیل و پاسخ این کشور. حزب الله همراه ایران احتمالش هست این انتقام را انجام بده. یعنی تو حمله اپریل فقط از یمن و فقط از ایران پهپاد و موشک شلیک کردن و الان حزب الله هم میخواد انتقام بگیره. و حزب الله خیلی نزدیک اسرائیل، یعنی حزب الله میتونه از موشک خیلی ساده استفاده کنه، از موشک خیلی ارزون استفاده کنه و به همون خاطر از یه تعداد موشکی خیلی بیشتر داره تو ترسانه هایش. یعنی میتونه نمیدونم 1000 تا موشک همزمان شلیک کنه، این احتمالش هست. و این واسه اسرائیل یه خطره و شاید با اینکه حزب الله از سپاه خیلی کوچکتره، این حمله حزب الله شاید واسه اسرائیل خطرناکتر از حمله ایرانه. برای من اسرائیل حتما جواب میده، یعنی بعد از حمله آپریل هم جواب داده، اما این یه جواب خیلی خیلی محدود بود، یه جواب واقعا نمادین بوده. یه رادار S-300 زدن و نشون دادند که پدافند ایرانی واقعا در مقابل جنگنده های اسرائیلی هیچ کاری نمیتونه انجام بده و اگه آدم کاشته بشه حتما هم جواب شدیدتر میشه. و این جواب چی میتونه بشه؟ من فقط میتونم حدس بزنم، اما احتمالش هست که مثلا پایگاه های موشکی یا پهپادی میزنند، یا مثلا کارخونه های موشکی یا پهپادی بزنند. و هم احتمالش هست که مثلا آدم هایی که تو این حمله یه نقش مهمی داشتند رو بکشند. یعنی این احتمال همیشه هست.
مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل هم از تلاوی به ما پیوسته. آقای جاودانفر، با موضوع یحیی سنوار شروع بکنیم. چطور میبینید انتخاب او رو؟ چقدر فکر میکنید از اینجا به بعد تغییر مهمی ایجاد میتونه بشه در هویت حماس؟ بایستی ببینیم، واقعا بایستی ببینیم، چون از یه طرف آقای سنوار کسی هستش که سالهاست در اسرائیل عبری یاد گرفته و کسی هستش که واقعا جو در اسرائیل میشناسه و مهمتر از اون کسی هستش که در غزه زندگی میکنه و به احتمال زیاد اخبار مردم رو که در غزه هستن خیلی بیشتر از اون آگاه‌تر هستش و میدونه که واقعا ادامه این جنگ چقدر برای مردم غزه هم دشوار هستش. از یه طرف دیگه ایشون آدمی بسیار راست، بسیار محافظه‌کار هستش، با یک کسی هستش که واقعا نه فقط یه اسرائیل ستیز، یهودی ستیز هستش. پیش بینی واقعا سخته، اگه بخوام بگم که به کدوم طرف ما، به کدوم سمت خواهیم رفت در مذاکرات آتش بس. ولی کسان دیگه هم هستن در اسرائیل که دیدگاهشون هستش که هنوز همه چیز رو نمیشه پیش بینی کرد، که همه چیز فقط در دست آقای سنوار خواهد بود. هنوز یک شورای هستش در حماس که اونها هم تصمیم گیر هستن. این پس باستی صبر کنیم و ببینیم. یک تحول بسیار مهمی هستش، ولی باید ببینیم که در آینده واقعا مذاکرات به چه سمتی خواهد رفت و آیا آقای سنوار انعطاف پذیری بیشتر نشون خواهد داد یا نه. تا اونجا که ما میدونیم در کانال 12 اسرائیل گفته شد آقای هنیه بعضی وقتا خیلی خیلی بیشتر انعطاف پذیریش کم بود، بیشتر سرسختگیری میکرد وقتی که در مذاکرات بود. پس الان که واقعا ایشون دیگه نیستش، احتمالش وجود داره که اتفاقا شاید ما نزدیکتر بشیم به یک توافق. این رو خیلی در این روزهای گذشته به خصوص بعد از ترور هنیه شنیدیم که برخلاف اتفاقا تصور عمومی، هنیه خیلی رویکرد سختگیرانه تری در مذاکرات داشته تا احتمالاً یحیی سنوار. چقدر فکر میکنید که حالا که بالاخره یکی از عالی رتبه ترین مقامات حماس هم ترور شده، آقای سنوار اصلا چاره ای جز مذاکره و پیوست توافقی با اسرائیل نخواهد داشت؟ اون احتمالش واقعا وجود داره. بس ببینیم که چه فشارهایی روش میاد در داخل غزه. الان مسئله الان جنگ برای ما سخته در اسرائیل، ولی اصلا غیر قابل مقایسه است. بله، ما الان 50,000 نفر تا بین 50,000 نفر تا 80,000 نفر پناهجو اسرائیلی داریم که اکثر اونها یا تو هتلن یا تو خونه‌ای هستن که دولت اسرائیل برای اونها اجاره کرده. پناهجویان غزه رو ببینید، همشون تو چادر زندگی میکنن، دسترسی به مثلا مسائل بهداشتی مانند توالت و چیزای دیگه ندارن. اصلا غیر قابل تجسم هستش چه وضعیت اونها. تا یه حدی میدونیم، ما خودمون در اسرائیل هم میدونیم که آقای نتانیاهو سختگیری کرد. آقای نتانیاهو یک توصیه داد به آقای بایدن که گفتش که من با این توصیه صلح، آقای بایدن اومد گفتش که این توصیه صلح اسرائیل هستش. بعد آقای نتانیاهو شرایط جدیدی رو به اون اضافه کرد. پس ما میدونیم که تا یه حدی آقای نتانیاهو الان مسئول این هستش که ما توافق نداریم. ولی حماس هم خیلی سخت گیری کرده در مسئله مذاکرات صلح. بعضی رهبران حماس هم واقعا تصمیمی بگیرن که بعد از این مصیبتی که سر مردم خودشون رو بردن، یه خورده انعطاف‌پذیری نشون بدن تا مردم خودشون هم بتونن نفس بکشن. فقط من یه تخمینی رو شنیدم، البته درصد مطمئن نیستم، این چیزی بوده 10 سال طول خواهد کشید که شما بخواید این خرابه هایی که به وجود اومده در غزه رو شما بخواید دوباره فقط جمع بکنید. این خرابه ها رو حالا ساختنش رو بذارید کنار، فقط جمع بکنید، سالها طول میکشه. مثلا الان بحثی ببینید که آقای سنوار واقعا اونم تصمیم گرفته که برای مردم خودش، آینده مردم خودش، این همه مردمش که بدبختی کشیدن، بخواد یک راه حل، یک امیدی رو واقعا نشون بده. و در این حال واسه ببینیم که سیاست‌های جمهوری اسلامی ایران چه خواهد بود. آیا فشار خواهند آورد روی آقای سنوار که انعطاف‌پذیری نشون نده و مسائل دیگه. ولی الان واقعا ما در اسرائیل در شرایط سختی هستیم، در آستانه جنگ هستیم با حکومت ولایت فقیه در ایران. ولی مسئله حماس، اونها هم رهبرانشون واسه مسئولیت پذیر باشن
و امید بس داشت که آقای سینوار که توی تونل هستش و داره امیدوارم گزارشان رو میشنم از بدبختی مردم خودش تصمیمات درستی بگیره.